بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. به درس 8 گروپ استایل خوش آمدین. آخرین درس ما شما درباره ساختن استایل ها بود. برای سمپل و ادوانس بردار روش شما کار کردیم. نظر به عنوان امروز ما شما how to apply style ما شما یک دکمه داریم به نام apply style. این امروز ما شما کار میکنیم. اما قبل از اینکه ما شما کار بکنیم از بخش استایل گالری ما شما یک چیز داریم به نام استایل پراپرتی. این اول میخوانیم یک دو دکمهش مونده به شکل کاملی رو براتون میگم. بعد از اینکه بخیر به اتمام رساندیم باز بخیر میایم اپلای استایل هم کار میکنیم. در صورت چی میشه استایل گالری کاملا بخیر در ویدیو به اتمام میرسه. اما بخش دیگه ما شما داریم به نام استایل پنل بازور بعداً بخیر کار میکنیم. خود این ویدیو بخیر کوشش میکنیم که همین دو موضوعی که ما گفتم اینا رو کار بکنیم که تا کامل استایل گالری بخیر به اتمام برسه. خب ما شما گفتیم که بخش ما شما بالای هر استایل که کلیک راست میکنین در بخش استایل گالری رقم یک منیو باز میشه به نام استایل پراپرتی برشان میاد. اولین چیز ما شما داریم به نام اپدیت هدینگ تو. سکند کار وظیفه از چی است؟ اول استایل جور میکنیم بازی بهتر خوبتر میتونیم ما شما بفهمیم. مثلا برای روش ساده استایل درست میکنیم، برای روش سامپل متن انتخاب بکنین. یکم نوشته کلانتر ساختیم، بولد ساختیم، اندرلاین دادیم شانه، رنگشان هم سرخ ساختیم. خود نهایت این رقم استایل ایجاد کردیم. مالی رو سلکت میکنم. میام در بخش استایل در اینجا ما شما یک چیز داریم به نام create a style کلیک میکنیم به نام استایل یکی رو ساخته اوکی میگیم. سکند در لیست استایل های استایل جدید ما شما اینجا ایجاد کردیم. خب وقتی ما شما بالای کلیک راست میکنیم منیوی که باز میشه به نام استایل پراپرتی برشان میاد. در استایل پراپرتی اولین دکمه ما شما داریم به نام اپدیت. وظیفه اپدیت است امی استایل که ما ساختیم اگه بخوایم دوباره دی تغییرات بیاریم. طور مثال میگم که امی استایلی که ما ساختیم برنگ سرخ نباشه، برنگ مثلا آبی باشه. بعد چی کار میکنیم؟ میم بالای استایل کلیک راست میکنیم. بعد از میگیم اپدیت استایل. خلاص اگه استایل چی شد؟ تغییر کرد. دوباره مثلا میم میگم ما میخوایم استایل ما رنگش مثلا رنگش جیگری باشه. وقتی کلیک میکنم میگم دفعه اندرلاین نداشته باشه. اما هر بار که سکن اپدیت میگین کرسرتون باید در بین زی باشه. بعد کلیک راست میکنین میگین اپدیت. خلاص اگه استایل بالای خودش چی شد؟ گرفت. اپدیت به خاطر از این است که تنها استایل هایی که ما ساختیم رو اپدیت بکنه. استایل های خود کامپیوتر اگه ما شما خواسته باشیم ما میتونیم چی کنیم؟ تغییراتش بریم. طور مثال میگم امین نوشترم اگه خواسته باشم امین استایل بالای یک استایل خود کامپیوتر تطبیق بکنیم هم میشه. کرسرتون در بینش میمونین. طور مثال بالای هدینگ 1 کلیک راست میکنیم میگم اپدیت. سگن امین استایل ما شما رو هدینگ 1 در خودش گرفت. پس دکمه اپدیت به خاطر تغییر استایل های خود کامپیوتر یا استایل هایی که ما ساخته باشیم استفاده میشه. روش دوم که ما شما میتونیم یک استایل تغییر بدیم کلیک راست میکنیم میگیم مودیفای. دیگه بخش مودیفای به شکل کامل فول آپشن در چندین ویدیو ما شما کار کردیم. استایل خود کامپیوتر ما گذاشت تغییرات میریم این کارو میکنیم کلیک راست میکنیم میگیم مودیفای. خب سکن بعد از این ما شما دیگه دکمه داریم بعد از مودیفای به نام سلکت آل. وظیفه سلکت آل با دکمه که در اینجا ما شما سلکت آل داریم فرق داره. ببینین بالای هر استایلی که ما شما کلیک راست میکنیم این دکمه به نام سلکت آل داریم. کار از این سلکت آل با این سلکت آل گفتیم دی فرقش چیه؟ سلکت آل زمانی که ما شما سر از این دکمه کلیک میکنیم در روی صفحه چقدر که متن داریم کلش انتخاب میکنه. غافل از اینکه استایلشون چی هست، نوعیتشون چی هست، سایز و اندازهشون چی هست، افکتایشون چی هست. غافل از اون در کلیات به شکل عمومی فارغ از همه افکت و گپا عموما همه متن انتخاب میکنه. اما از اینجا ما شما زمانی که سلکت میکنیم فقط اون هدینگ های مخصوصی که خواسته باشیم. طور مثال اگه بگیم فقط در صفحه هدینگ 1 انتخاب کنیم میگیم سلکت آل. در صفحه چقدر که هدینگ 1 داریم تنها اون رو انتخاب میکنه. هر کلیک راست کنیم بگیم تنها هدینگ 2 رو انتخاب کنیم هدینگ 2 رو انتخاب میکنه. هر کلیک راست کنیم بگیم استایلی که ما ساختیم اون استایل انتخاب کنیم امر انتخاب میکنه. قبل از اینکه ما شما انتخاب کنید بر ما نشون میده میگه در این صفحه شما 5 دانه هدینگ 5 دارین، در این صفحه شما 6 دانه هدینگ 2 دارین و 4 دانه هدینگ 3 دارین و استایل هایی که خودتان ساختین هم 3 دانه دارین. زمانی که کلیک راست میکنین سکن سلکت میگم بر ما امور انتخاب میکنه اون 3 داره. 5 دانه هدینگ 1 داریم کلیک راست میکنیم مثلا 6 دانه هدینگ 2 داریم و در اینجا 4 دانه هم هدینگ 3 داریم. میبینیم که فقط امور انتخاب میکنن. در حالی که همیشه میخواستیم انتخاب بکنیم معلوم دار میگیم سلکت آل که با کنترل ای هم میتونستیم کار انجام بدیم. در ارتباط با روش های مختلف انتخاب کردن متن ها ما یک ویدیو ریکارد کردیم که در ویدیو بالای 20-25 دقیقه روش های مختلف انتخاب کردن متن ها هست که باز بخیر میتونید به ویدیو مراجعه بفرمایید. خب سعی کنین بعد از این مشما دیگه دکمه داریم به نام رینیم. استایل را که ما ساختیم اگه بخوایم نامش تغییر بدیم کلیک میکنیم رینیم. نام که مثلا برای میگیم استایل 1 نباشه مثلا استایل 5 باشه. زمان ما اوکی میکنیم سکن اینجا استایل 5 شد. اگه چیزی کارات رو میدونستیم کلیک راست کنیم به این بخش مودیفای و از این قسمت رو تغییر بدیم. برای میگم مثلا نامزی باشه دوباره استایل 1 سکن وقتی ما اوکی میگیم دوباره استایل 1 شد. دیگه اینجا ما چیزی داریم به نام remove from style gallery.
و دکمه دیگه داریم به نام add to quick access toolbar. اولی رو براتون میگم بعد نیره. add to quick access toolbar سکن این قسمت به نام quick access toolbar برش میگه. اگر ما خواسته باشیم که یک شارتکت استایل گالری رو ما در اینجا اد کنیم، باز کلیک راست میکنیم میگیم add to quick access toolbar. حالا سکن در بخش استایل quick access toolbar زمانی که میریم از استایل گالری ما یک استایل یا یک شارتکت اونجا اد شده که خواسته باشه میتونیم از اینجا هم چی کنیم رو تطبیق بکنیم. اگر نمیخواستیم پس بالای خود کویک اکسس تولبار کلیک راست کرده این دکمه رو انتخاب میکنیم remove from quick access toolbar. در نهایتش از بین میره. خب دیگه اینجا ما شما یک دکمه داریم به نام remove from style gallery. استایلی را که ما ساختیم اگر بخوایم از بخش استایل گالری دیلیتش بکنیم میتونیم کلیک راست بکنیم بگیم remove. البته استایلی را که ما دیلیت میکنیم به شکل کامل از پروگرام ورد دیلیت نمیشه. زمانی که ما شما استایل میسازیم یک کپی از در بخش استایل گالری سیو میشه و یک کپی دیگه از در بخش دیگه ما شما داریم به نام استایل پنل در اینجا سیو میشه. میبینیم هدینگ 1 اینجا ثبت شده. پس زمان شما سر استایل کلیک راست میکنین و از اون میگین remove from style gallery. در حقیقت استایل گالری فقط صرف چی میشه؟ remove میشه. اما از خود پروگرام ورد هیچ میشه پاک نمیشه در اینجا میباشه. اگر چی که ما پروگرام ورد بسته بکنیم باز بکنیم استایل خود به خود باید از بین بره. از هر دو تاش باید دیلیت شه. چرا؟ که در وقتی که ما شما استایل ساخته بودیم قبلا بهتون گفته بودم که در اینجا ما شما یک دکمه داشتیم only in this document چون انتخاب شده بوده که ورد وقت باز شه و بسته شه در نهایتش استایل چی میشه؟ از بین میره. خب پس در نهایت در هر حالتش دیلیت میشه که ورد باز بسته کنیم هم از جا دیلیت میشه هم از اینجا. اما اگه خواسته باشیم خودمون از بین ببریم چون قبل از اینکه ورد باز بسته بکنیم بجای اینکه از اینجا رو ریموو بکنیم اینجا میایم در این قسمت کلیک راست میکنیم بالاش یا اینجا بالای این دکمه کلیک میکنین نویگیشن باتن داره یا هم بالاش کلیک راست میکنین منیویی که باز میشه در اینجا نوشته است یک چیز به نام دیلیت استایل 1. زمان کلیک میکنیم در وقت استایل چی میشه؟ کاملا از بین میره. اگر چی کردیم گفتیم که ورد باز بسته بکنیم خود به خود استایل ها چی میشن؟ پاک میشن. خب حالا ما شما میایم سر عنوانی مطلب درس ما شما که ما شما گفتیم که یک چیز داشته به نام اپلای استایل. اول ما شما استایل پراپرتی رو براتون گفتم بعد از گفتیم اپلای استایل کار میکنیم. سکن اپلای استایل عین کاری که ما شما در اینجا میکنیم در قدم یک دکمه است. خود اپلای استایل که بخوایم باز بکنیم کنترل شیفت اس شارتکتش است. زمان ما شما کلیک میکنیم این رقم یک فلوتینگ ویندو باز میشه یک صفحه که هر طرف حرکت میکنه. اگر چیزی که خواسته باشیم ما شما میتونیم به طرف چپ صفحه یا راست صفحه بچسبانیم از حالت فلوتینگ رو خارج بسازیم. میبینید دیگه حالت قرار میگیره. اگر بیاریمش مثلا به طرف راست صفحه بچسبانیم اون رقم به طرف راست صفحه میچسبه. اما اگر بیاریمش در این حالت فلوتینگ هم برای خودش داشته باشه میتونیم ما شما از استفاده بکنیم. این قسمت بالا دکمه داره کلوز بستیش میکنه که کلوز از اینجا هم داره. از اینجا میتونیم رو بسته بکنیم. و در اینجا ما شما دکمه داریم در این قسمت به نام موو کلیک میکنیم این رقم حالت موو برای خودش میگیره که معمولا اگه اینجا باشه به حساب زیادتر استفاده میشه که موو میگین زگن از حالتی رو خارج میسازه. و در اینجا یک چیز به نام ریسایز هم داره. ریسایز که میگن این رقم میتونه اندازه زیره اگر فلوت نباشه مثلا دوکت باشه یا حالت چسبیدیش به نام دوکت میگن. در این حالت دوکت اگر باشه میدونیم که ما شما چی کار بکنیم سایزش خورده کلان بسازیم. خب سعی کنین گفتیم که ما شما میتونستیم اپلای استایل هم از اینجا باز بکنیم و هم گفتیم با شارتکت کنترل شیفت اس میتونیم این کار انجام بدیم. گفتیم کار از این استایل با این استایل سیم هست یعنی از اینجا هم میتونیم استایل تطبیق بکنیم از اینجا هم میتونیم استایل تطبیق بکنیم. حتی از اینجا بهتر هم از بخش استایل گالری. چرا که در اینجا استایل ها رو نامش که نشان میده اما در بالاش استایل عنوان یا پریویوش هم نشان میده که ما نظر به پریویو میبینیم که چه رقمی استایل میتونیم اعمال بکنیم. در حالی که در این قسمت ما شما استایل ها رو تنها نامایشون رو میبینیم. یعنی ما شما استایل نشناسیم دیگه در این دیزاینش نمیفهمیم که چه رقم دیزاین داره. ولی در اینجا ما شما استایل اپلای نکرده هم میفهمیم که چه رقم استایل چی میشه اعمال میشه. بخاطر که پریویو استایل ها رو هم نشان میده در اینجا تنها نامایشون نشان میده. خب سعی کنین ما شما گفتیم که استایل از هر دو جا اعمال میشه. من از اینجا اعمال میکنم بعد از اینجا اعمال میکنم که ببینیم مثلا یعنی از اینجا هم عین کار انجام میده. اما از گفتیم بهتر است. طور مثلا میگم در بین عنوان کرسرتون میمونین میگم من این تایتل میخوایم بالا عنوان متن ما اعمال بکنم بعدم داخل پاراگراف کرسرتون میمونین من از بین استایل ها میگم استایل کار داریم به نام اینتنس کد کلیک میکنم واسه که این استایل کامل بالای متن خود اعمال کردیم. استایل تایتل بالای عنوان متن ما شما و استایل اینتنس کد هم بالای پاراگراف اعمال کردیم. سکن اگر عین پروسیجر ما از اینجا انجام میدادیم هم قابل اعمال بود. یعنی پس کلیر فورمتینگ میگم بالا عنوان کرسرتون رو میمانین من در بخش اپلای استایل اینجا انتخاب میکنیم تایتل همون چیزی که اونجا انتخاب کردیم بعد در بین پاراگراف کرسرتون رو میمانین در اینجا من استایل دیگر انتخاب میکنیم به نام اینتنس کد. پس سعی کنیم اون استایل هایی که ما اعمال کردیم از اینجا هم اعمال میشن. فقط گفتیم اینجا بهتر است چون پریویوش هم نشان میده. در اینجا چند دکمه دیگه هم ما شما داریم.
یکی خب شما یک دکمه داریم با نام آتو کامپلیت نیم. آتو کامپلیت نیم ای هست مثلا شما یگان استایل که ایمیل میکنین با جایزی که بپالین میتونین حرف اول میتونین نامش هم نوشته بکنین. طور مثال که در این قسمت من نوشته بکنم مثلا هدینگ 1 کار دارم، فقط اچ که نوشته میکنم هدینگ 1 اتومات پیدا میکنه. طور مثال استایل استرانگ کار دارم یا ساب تایتل کار دارم، فقط اسم میتونم ساب تایتل میره. اگر اس تی بتونم استرانگ برام شو پیدا میکنه. خلاصه هر استایلی که ما کار داریم فقط یک حرف یا دو حرف شکل نوشته میکنیم و خودش دیگه تکمیل میسازه. در حالی که اگه غیر فعال باشه کار نمیکنه. طور مثال که من هدینگ کار دارم سگن اچ نوشته میکنم هیچ نمیره. باید خودم نوشته کنم هدینگ اچ ای ای یا ان جی مثلا هدینگ. یا مثلا مگه من استرانگ کار دارم اس تی میتونم هیچ سر نمیره. باید بهم خودم رو نوشته بکنم مکمل. اما اگه فعال باشه ویژگیش گفتیم این هست که فقط صرف یک حرف یا دو حرف شکل ما شما نوشته میکنیم نام اتوماتیکلی چی میشه تکمیل میشه. خب سگن دیگه ما شما یک دکمه داریم به نام ری اپلای. ری اپلای وظیفه‌اش این هست بالفرض سگن مثلا اینجا ما شما عنوان داریم به نام هوم تاب هدینگ 2 بالای از اپلای شده. اگر ما خواسته باشیم مثلا استایل ما قبله که هدینگ 1 است یا استایل ما بعدشه که هدینگ 3 است بالای تطبیق کنیم میتونیم. مثلا اگه ما بخوایم که بالای همین استایل ما استایل هدینگ 3 رو کپی بکنیم اول کرسرتون در بین هدینگ 3 میمونین که در اینجا نوشته میشه هدینگ 3 بعد این رقم سلکتش میکنین. بعضی بالای ری اپلای زمانی که ما کلیک میکنم سعی کنیم اردوی زیدا هدینگ 3 شد یا هم هدینگ 3 شد یا خود هدینگ 3 بود یعنی رقت استایل کپی گرفت از استایل ما بعدش. ما پس کنترل زائد فشار میدم. اگر برعکسش میخواستیم برای این میگفتیم که نه اینی هوم تاب میخواد استایل ما قبلش کپی بگیره. باز اول سر از اینی کرسرتون میمونین بالای هدینگ 1 باز این رقم سلکت میکنین. حالا باز دوباره من سر دکمه ری اپلای کلیک میکنم. حالا سعی کنم استایل کپی گرفت استایل هدینگ 1 یعنی از استایل ما قبلش کپی گرفت. با پس کنترل زائد فشار میدم. یعنی امی عنوانی که در این وسط قرار داره که خودش هدینگ 2 هست اگر بخوای اگه استایل ما بعدشه یا از عنوانی ما قبلش استایل رو کپی بگیره میتونه بسیار به راحتی انجام بده. اگر از ما قبلش میخواست کپی بکنه این رقمی رو سلکت میکنین برای میگن ری اپلای. اگر از ما بعدش میخواست کپی بکنه این رقمی رو سلکت میکنین بعد برای میگن ری اپلای میبینین که استایل کپی میگیره. موضوع دیگه اینجا ما شما یک دکمه به نام مودیفای داریم. مودیفای هر استایل که سلکت کرده باشین. طور مثال این استایل 3 هست میخوای استایل 3 رو ادیت کنی سر مودیفای کلیک میکنی سگن استایل 3 تغییر میخوره. مثلا اگه برای ما بگیم رنگ نقشه سرخ شوه چه داری صفحه استایل 3 داریم هدینگ 3 داریم کنش تغییر کرد. یا کرسر در هدینگ 2 هست سر مودیفای کلیک میکنیم میگیم هدینگ 2 ما مثلا بولد شوه و رنگش چیگری. یا مثلا هدینگ 1 میخوای ادیت بکنی می در بخش مودیفای هدینگ 1 ادیت میکنی. دیگه خود بخش مودیفای به شکل کامل فول آپشن ما شما در ویدیوهای گذشته کار کردیم. اینجا ما شما یک چیز داریم به نام استایل پنل. اگه ما شما سر از کلیک میکنیم استایل پنل بر ما باز میکنه. استایل پنل سکن کلیک میکنیم یک چیز باز میشه. خب سکن برای باز کردن استایل پنل ما شما 3 روش داریم. یکی ما شما بالای این کلیک میکنیم استایل پنل باز میشه بسته میشه. یا که بالای این قسمت کلیک میکنیم استایل پنل باز میشه بسته میشه. یا که به واسطه شارت کات میتونیم کار کنیم. سگن شارتکت خود اپلای استایل ما شما گفتیم چی بوده؟ کنترل شیفت اس بود. هر وقت ما شما می‌خواستیم بازش بکنیم کنترل شیفت اس فشار میدادیم میره باز میکرد. اما شارتکت استایل پنل چی هست؟ آلت کنترل شیفت اس هست. یا بخوایم ما شما با واسطه شارتکت میتونیم میره باز بکنیم. خود استایل پنل رو بخیر درسای ما شما در ویدیوی بعد بخیر ان شاء الله کار میکنیم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین کانال سابسکرایب بکنین با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.